نگاهی مختصر به نحوه کارکرد مغز. تا اینجا اشارات مختصری به کلماتی مانند مدارهای مغزی، شبکه‌های عصبی، شیمی مغز و بیان ژن شد. اما لازم است این عبارت‌ها را برای شما توضیح دهم. به همین دلیل در ادامه این فصل سعی می‌کنم درک علمی ساده‌ای از این مسئله به شما بدهم که مغز و بدن چگونه با هم کار می‌کنند. هدف از این کار این است به شما نشان دهم که چگونه می‌توانید دارونمای خودتان باشید. دست کم 75% مغز شما از آب تشکیل شده است و قوام آن را می‌توان با تخم مرغ نیمه آب پز مقایسه کرد. مغز از حدود 100 میلیارد سلول عصبی به نام نورون تشکیل شده است که به صورت یک دست در محیطی آبکی در کنار هم قرار گرفتند. هر سلول عصبی مانند درخت بلوط بیبرگی است که خاصیت کشسانی دارد. این درخت شاخه‌ها و ریشه‌های درهم و برهمی دارد که به سایر سلول‌های عصبی وصل و یا از آنها جدا می‌شوند. بسته به اینکه این سلول عصبی در کجای مغز قرار دارد، تعداد پیوندهای آن میتواند از 1000 پیوند تا بیش از 100,000 پیوند متغیر باشد. برای مثال در نئوکورتکس یا مغز متفکر شما به ازای هر نورون حدود 10,000 الی 40,000 پیوند وجود دارد. پیشتر مغز را به کامپیوتر تشبیه می‌کردند. هرچند شباهت‌های میان این دو وجود دارد، اما امروزه می‌دانیم که قضیه بسیار پیچیده‌تر از این است. هر نورون به تنهایی یک رایانه زیستی منحصر به فرد محسوب می‌شود که دارای بیش از 60 مگابایت حافظه رم است. هر نورون می‌تواند مقادیر هنگفتی از داده‌ها را پردازش کند و بالغ بر صدها هزار کار را در هر ثانیه انجام دهد. وقتی ما در زندگیمان چیزهای جدید یاد میگیریم و تجربیات جدید کسب میکنیم، نورون‌های ما پیوندهای جدیدی تشکیل میدهند و اطلاعات الکتروشیمیایی را با هم مبادله میکنند. این پیوندها پیوند سیناپسی نامیده میشوند، زیرا مکان مبادله اطلاعات بین سلول‌ها، شکافی که بین شاخه یک نورون و ریشه نورون بعدی وجود دارد، سیناپس نام دارد. اگر یادگیری را معادل تشکیل پیوندهای سیناپسی جدید در نظر بگیریم، آنگاه به یاد آوردن اطلاعات معادل تثبیت سیمکشی این پیوند هاست. پس یک خاطره عملاً رابطه یا پیوند دراز مدتی است که بین سلول‌های عصبی ایجاد می شود. ایجاد این پیوندها و تغییراتی که به مرور زمان در آنها پدید می آید، ساختار فیزیکی مغز را تغییر می دهد. در همین حین که مغز دارد این تغییرات را پدید می آورد، افکار ما آمیزه‌ای از مواد شیمیایی مختلف به نام انتقال دهنده های عصبی را تولید می کند. سروتونین، دوپامین و استیلکولین نمونه های آشنای انتقال دهنده های عصبی هستند. وقتی ما به چیزی فکر می کنیم، انتقال دهنده های عصبی موجود در یکی از شاخه های یک درخت نورونی از فضای سیناپسی عبور کرده و خود را به ریشه درخت نورونی بعدی می رسانند. وقتی انتقال دهنده عصبی از فضای سیناپسی عبور کرد، نورون بعدی جرقه‌ای از اطلاعات الکتریکی را شلیک می کند. اگر ما به همان افکار سابق فکر کنیم، این نورون نیز مانند سابق شلیک می کند و پیوند میان دو سلول تقویت می شود و در شلیک بعدی این نورون ها سیگنال مورد نظر راحت تر انتقال پیدا می کند. در نتیجه مغز شواهدی فیزیکی مبنی بر یادگیری و یادآوری اطلاعات از خود نشان می دهد. این فرایند تقویت انتخابی توانمندسازی سیناپسی نام دارد. اگر جنگلی از نورون‌ها به همراه هم برای تقویت یک فکر جدید شلیک کنند، آنگاه ماده شیمیایی جدیدی، یعنی یک پروتئین در درون سلول عصبی تولید می شود، خود را به مرکز یا هسته سلول می رساند و در آنجا روی DNA قرار می گیرد. سپس این پروتئین ژن‌های زیادی را روشن می کند. وظیفه ژن‌ها ساخت پروتئین‌هایی جهت حفظ ساختار و عملکرد بدن است. در نتیجه سلول عصبی مورد نظر به سرعت پروتئین جدیدی می‌سازد و با استفاده از آن شاخه‌های جدیدی را در میان سلول‌های عصبی ایجاد می‌کند. پس اگر فکر یا تجربه‌ای را به قدر کافی تکرار کنیم، نه تنها پیوندهای میان سلول‌های مغزمان قوی‌تر می‌شوند و این مسئله بر عملکردهای فیزیولوژیکی ما اثر می‌گذارد، بلکه همچنین تعداد کل پیوندها نیز افزایش می‌یابد و این امر نیز به نوبه خود بر ساختار فیزیکی بدن تأثیر می‌گذارد. مغز در سطح میکروسکوپی غنی‌تر می‌شود. بنابراین هرگاه فکر جدیدی به ذهن شما خطور می کند، شما از نظر عصبی، شیمیایی و ژنتیکی دچار تغییر می شوید.
در واقع شما می توانید ظرف چند ثانیه پس از یادگیری چیزهای بدی، افکار جدید و تجربیات تازه هزاران پیوند جدید به دست بیاورید. این یعنی شما می توانید فقط با فکر کردن ژن‌های جدیدی را فعال کنید. این اتفاق به محض تغییر ذهن رخ می دهد. ذهن بر ماده ارجحیت دارد. دکتر اریک کندل که از برندگان جایزه نوبل است نشان داد که وقتی خاطرات جدید تشکیل می شوند تعداد پیوندهای سیناپسی در نورونهای حسی تحریک شده 2 برابر می شود و به 2600 پیوند می رسد. اما اگر تجربه یادگیری اولیه به قدر کافی تکرار نشود تعداد پیوندهای جدید ظرف تنها 3 هفته به تعداد اولیه یعنی 1300 پیوند برمی گردد. بنابراین اگر ما آموخته‌های خود را به قدر کافی تکرار کنیم اجتماعات نورونیمان تقویت می شوند و در دفعات بعدی به یادآوری خاطرات کمک می کنند. اگر این کار را نکنیم دیری نمی پاید که پیوندهای سیناپسی ناپدید می شوند و خاطره مورد نظر پاک می شود. به همین دلیل است که ما باید مدام افکار، انتخابها، رفتارها، عادتها، باورها و تجربیات جدیدمان را به روز رسانی و مرور کنیم تا این اطلاعات در مغزمان تثبیت شوند. این تصویر به شما کمک می کند که با نورونها و شبکه‌های عصبی آشنا شوید. برای درک گستردگی واقعی این سیستم فرض کنید یک نورون به 40,000 سلول عصبی دیگر متصل شده است. همچنین فرض کنید که این نورون در هر ثانیه 100,000 قطعه اطلاعاتی را پردازش می کند و سپس این اطلاعات را با نورون‌های دیگری به اشتراک می گذارد که آنها نیز در هر ثانیه 100,000 کار را پردازش می کنند. این شبکه که از همکاری خوشه‌هایی از نورون‌ها تشکیل شده است یک شبکه عصبی نامیده می شود. شبکه‌های عصبی اجتماعاتی از پیوندهای سیناپسی را تشکیل می دهند. به این اجتماعات مدارهای عصبی گفته می شود. بنابراین سلول‌های عصبی سازنده ماده خاکستری مغز شما دچار تغییرات فیزیکی می‌شوند. وقتی نورون‌هایی انتخاب می‌شوند و به آنها دستور داده می‌شود که خودشان را در قالب شبکه‌های گسترده‌ای با توانایی پردازش صدها میلیون قطعه اطلاعاتی سازماندهی کنند، آنگاه سخت افزار فیزیکی مغز نیز تغییر می‌کند و خودش را با اطلاعاتی که از محیط دریافت می‌کند وفق می‌دهد. به مرور زمان اگر شبکه‌ها با همگرا و واگرا کردن انتشار فعالیت الکتریکی که مانند رعد و برقی در میان ابرها به نظر می‌رسد به صورت مکرر روشن شوند، مغز از سیستم‌های سخت افزاری یعنی شبکه‌های عصبی فیزیکی یکسانی استفاده می‌کند، اما در این حال یک برنامه نرم افزاری یعنی یک شبکه عصبی خودکار نیز برای خودش ایجاد می‌کند. برنامه‌ها این گونه در مغز نصب می‌شوند. سخت افزار نرم افزار را ایجاد می کند و سپس سیستم نرم افزاری ایجاد شده در درون سخت افزار نصب می شود و هر بار که این نرم افزار مورد استفاده قرار می گیرد سخت افزار را تقویت می کند. شبکه عصبی. این شکل ساده نورون‌های یک شبکه عصبی را نشان می دهد. فضای کوچکی که میان شاخه‌های نورون‌های جداگانه وجود دارد و ارتباط میان آنها را تسهیل می کند شکاف سیناپسی نام دارد. حدود 100,000 نورون را میتوان در فضایی به اندازه یک دانه شن جای داد. این تعداد نورون چیزی حدود 1 میلیارد پیوند سیناپسی با هم برقرار می کنند. پس اگر شما هیچ چیز جدیدی را یاد نگیرید و انجام ندهید و در نتیجه همیشه همان افکار سابق را در سر و همان احساسات سابق را در دل داشته باشید، مغزتان دقیقاً بر اساس همان توالیها، الگوها و ترکیبهای سابق نورونها را شلیک و شبکه‌های عصبی را فعال می کند. این شبکه‌ها به شبکه‌های عصبی خودکاری تبدیل می‌شوند که کارهایی مانند حرف زدن به یک زبان، اصلاح صورت، آرایش کردن، تایپ کردن با کامپیوتر، قضاوت در مورد همکاران و غیره در آنها ذخیره می‌شود. زیرا شما این کارها را آنقدر انجام داده اید که عملاً به صورت ناخودآگاه درآمدند. دیگر لازم نیست آگاهانه به آنها فکر کنید و می‌توانید بدون هیچ دردسری آنها را انجام دهید. شما آنقدر این مدارها را تقویت کرده اید که سیمکشی آنها مستحکم شده است. پیوندهای میان نورونها قوی تر می شود، مدارهای دیگری تشکیل می گردد و شاخه ها گسترش می یابند و ضخامت آنها بیشتر می شود. درست مانند زمانی که بخواهیم پلی را تقویت کنیم، جاده جدیدی احداث کنیم و یا پهنای بزرگراهی را افزایش دهیم تا امکان تردد خودروهای بیشتری در آن فراهم شود.
یکی از اساسی ترین اصول عصب شناسی این است که نورون هایی که با هم شلیک کنند با هم سیم کشی می شوند. اگر مغز شما به صورت مکرر به شیوه یکسانی شلیک کند، مرتبه ذهنی یکسانی در شما ایجاد می شود. بر اساس علم عصب شناسی، ذهن کارکرد مغز است. بنابراین میتوان گفت اگر شما هر روز همان ذهنیت سابق را در خود ایجاد کنید و به خودتان یادآوری نمایید که فکر میکنید چه کسی هستید، آنگاه شما دارید مغزتان را به همان شیوه سابق وادار به شلیک میکنید و لذا به مدت چند سال بیوقفه شبکه‌های عصبی یکسانی را فعال مینمایید. وقتی به سن 30 و چند سالگی میرسید، مغز شما خودش را در قالب تعداد بسیار محدودی از برنامه‌های خودکار سازماندهی کرده است و این الگوی ثابت هویت شما نام دارد. این الگو را جعبه‌ای در نظر بگیرید که در داخل مغز شماست. البته واقعاً جعبه‌ای در سر شما وجود ندارد، اما وقتی میگویم شما در داخل جعبه فکر میکنید، منظورم این است که شما مغزتان را بر اساس یک الگوی محدود مانند این شکل سیمکشی کرده اید. از آنجا که شما به طور مکرر مرتبه ذهنی یکسانی را باز تولید کرده اید، مجموعه مدارهایی که بیش از همه شلیک و با هم سیمکشی شدند، هویت شما را در نتیجه خواست خودتان رقم زدند. سختی عصبی، فکر کردن در داخل جعبه. می‌دانیم که افکار همیشگی همواره مساوی احساسات همیشگی هستند و همان چرخه بیپایان همیشگی را تقویت می‌کنند. بنابراین اگر افکار، انتخاب‌ها، رفتارها، تجربیات و حالت‌های عاطفی شما به مدت چندین سال ثابت بماند، آنگاه مغز شما بر اساس یک امضای محدود سیمکشی می‌شود. دلیل این امر این است که شما هر روز مغزتان را وادار می‌کنید که الگوهای یکسانی را شلیک کند و به این ترتیب همان ذهنیت همیشگی را باز تولید می‌کنید. این مسئله به مرور زمان از نظر زیستی دسته خاصی از شبکه‌های عصبی را تقویت می‌کند و باعث می‌شود مغز شما تمایل بیشتری نسبت به ایجاد همان ذهنیت همیشگی داشته باشد. و اکنون شما در داخل جعبه فکر می‌کنید. کلیت این شبکه‌های سیمکشی شده هویت شما را تشکیل می‌دهد. انعطاف عصبی. پس هدف ما باید این باشد که خارج از جعبه فکر کنیم و مغزمان را وادار نماییم که طور دیگری شلیک کند. درست مانند شکل باز کردن ذهن نیز به همین معناست. چون اگر مغزتان را وادار کنید که متفاوت کار کند، عملاً ذهنتان را نیز تغییر خواهید داد. تحقیقات نشان می‌دهد که وقتی ما از مغزمان استفاده می‌کنیم، مغزمان به لطف پدیده انعطاف عصبی، یعنی توانایی ذهن در سازگاری و تغییر در صورت یادگیری اطلاعات جدید، رشد و تغییر می‌کند. برای مثال، ریاضیدانان هرچه بیشتر به مطالعه ریاضیات بپردازند، شاخه‌های عصبی بیشتری در ناحیه مغزی مرتبط با ریاضیات آنها رشد می‌کند. در مغز موسیقیدانان حرفه‌ای نیز در اثر چندین سال اجرای سمفونی و ارکستر، ناحیه مربوط به زبان و توانایی‌های موسیقایی گسترش پیدا می‌کند. انعطاف عصبی، فکر کردن خارج از جعبه. وقتی شما چیزهای جدید یاد می‌گیرید و به نحو جدیدی فکر می‌کنید، مغزتان وادار می‌شود که توالی‌ها، الگوها و ترکیب‌های متفاوتی را شلیک کند. این یعنی شما دارید شبکه‌های متنوعی را به شیوه‌های متفاوتی فعال می‌کنید و اگر مغز شما متفاوت کار کند، ذهن شما تغییر می‌کند. اگر شما خارج از جعبه فکر کنید، افکار جدید به انتخاب‌های جدید، رفتارهای جدید، تجربیات جدید و عواطف جدید منجر می‌شوند و به این ترتیب هویت شما تغییر می‌کند. برای توصیف نحوه عملکرد انعطاف عصبی از واژه‌های هرس کردن و جوانه زدن استفاده می شود. معنای این دو کلمه دقیقاً همان چیزی است که به نظر می رسد. از بین بردن برخی از پیوندها، الگوها و مدارهای عصبی قدیمی و ایجاد پیوندها، الگوها و مدارهای جدید. اگر مغز به درستی کار کند، این فرایند می تواند ظرف چند ثانیه رخ دهد. محققین دانشگاه براکلی کالیفرنیا این پدیده را در هنگام تحقیق بر روی موش‌های آزمایشگاهی به اثبات رساندند. آنها پی بردند که موش‌هایی که در محیطی غنی زندگی می‌کنند، یعنی اعضای خانوادهشان در قفس در کنارشان هستند و به اسباب بازی‌های مختلف دسترسی دارند، نسبت به موش‌هایی که در محیط‌های غنی زندگی نمی‌کنند، مغز بزرگتری دارند.
یعنی هم تعداد نورون‌های مغزشان بیشتر است و هم پیوندهای بیشتری میان نورون‌های مغزشان وجود دارد. دوباره تأکید می‌کنم که اگر چیزهای جدید یاد بگیریم و تجربیات جدید کسب کنیم، مغزمان تغییر می‌کند. برای رها شدن از بند برنامه‌های سیمکشی شده و شرطی سازی‌هایی که شما را مانند سابق نگه می‌دارند، باید تلاش زیادی به خرج دهید. این کار مستلزم شناخت نیز هست، زیرا وقتی شما اطلاعاتی حیاتی در مورد خود و زندگیتان کسب می‌کنید، عملاً دارید الگوی جدیدی را بر روی بافت سه‌بعدی ماده خاکستری مغزتان گلدوزی می‌کنید. حالا شما مصالح خام بیشتری در اختیار دارید و می توانید با استفاده از آن مغزتان را به شیوه‌های جدید و متفاوتی به کار ببندید. اکنون شما طور دیگری در مورد واقعیت فکر می کنید و آن را متفاوت درک می نمایید، زیرا از دریچه دیگری به زندگیتان نگاه می کنید.